روستا پارک کردم و هم یکم برم روستا گردی کنم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من امروز به روستای زفره اومدم، نزدیک اصفهان و نزدیک شهر سجزی. اینجا حالا با اصفهان حدوداً نیم ساعت تا 45 دقیقه فاصله داره. شرق استان اصفهانه. اینجا طبیعت زیبایی داره، یه روستای تاریخیه. میخوایم بریم محیط این روستا رو ببینیم و یه اقامتگاه خیلی باحال هم داره به نام سرای تاقچه و پله که اگه شد اونجا رو هم به شما نشون میدم. بریم و دیدنی‌های این روستای زیبا رو با هم ببینیم. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. ما الان کنار یه برج دیدبانی قدیمی هستیم که حالا نمیدونم مال چه تاریخی و مال کیه و به این روستا دید داره. روستای زفره، اونم که میبینید اونم همون سرای معروف تاقچه و پله است که یه اقامتگاه بومگردیه تو این روستا. بریم ببینیم میشه جاهای دیدنی بیشتری رو تو این روستا با هم ببینیم. توی یکی از خیابونای روستا پارک کردم و هم یکم برم روستا گردی کنم. اینا هم که مشخص آغل حیوان هست. نمیدونم، شاید هم اینجا بن‌بسته. برگردیم. رسیدیم به سرای تاقچه و پله. البته فکر کنم اینجا پشتشه، ورودیش اون طرفه. این هم محیط این روستاه. باحال. سرای تاقچه و پله. بذار ببینیم میرن اجازه میدم بریم داخل ببینیم. این اقامتگاه سرای تاقچه و پله است که خب قفل زدن به درش و بسته است. نمیدونم پس این بلاگرها و این اینفلوئنسرها که جای دیدنی رو معرفی میکنن رو چه حساب کار میکنن. وقتی بلند میشی میای یه جا میبینی که اصلا اونجوری که تعریف میکردن نیست و جاهایی هم که گفتن بیاین فلان جا و بیسار جا اقامتگاه زیباه، یعنی اصلا اقامتگاه بسته است. حالا بریم باز تو روستا کم بچرخیم.
دوستان چون فیلم روستای زفره خیلی کوتاه میشد اومدم آبگرم ورتون. آبگرم ورتون هم نزدیک روستای زفره است و نزدیک شجزی. آبگرم چشم قلقلی، آبگرم چشم قلقلی نزدیک ورتونه. اینجا آخر هفته شلوغه. من خودم رفتم داخل شنا کردم، آب خیلی گرم و باحالی داشت. یه دوست خوبم پیدا کردیم اینجا، آقای کرمانی. سلامت باشی. سلامت باشی. من از اون سمت اومدم، جاده خاکی بدی داشت ولی خب میارزید. داخل اونجا آبش گرم‌تر، اون آخر گرم‌تره درسته؟ آره. اینجا چجوری پیدا شده؟ گفتین یه حفاری می‌کردن با پیکر آب زده بیرون. الان هم شده آبگرم قلقلی. چشم قلقلی. آره. همجوری بکر به نظر من بهتره. این مسیر آبگرم چشم قلقلیه که دارم برمیگردم. خب دوستان من دارم برمیگردم از این جاده آبگرم آب چشم قلقلیه. دارم برمیگردم به سمت اصفهان. روستای زفره رو دیدیم، آبگرم چشم قلقلی هم دیدیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً برای حمایت از من حتما تو کانال سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید. از حمایتتون خیلی ممنونم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.